مرحله دوم تحقیقی من در رابطه با کشتار انقلابه. اگر شما به قانون اساسی جمهوری اسلامی به مقدمش نگاه بکنید، میگن انقلاب پیروز شد با 60,000 شهید و 100,000 معلول. من تمام مرگ و میر سال 57 رو گرفتم تا از روز اول فروردین، هنوز انقلاب نشده، تا آخرین روز اسفند سال 57 که انقلاب درش واقع شده. 758 نفر کشته شدن. بلافاصله که انقلاب پیروز میشه، آقای مهندس بازرگان به عنوان نخست وزیر دکتر یزدی رو مأمور کمیته انقلاب میکنن و اعلام میکنن که به هر کسی که کسی رو از دست داده بیاد و 100,000 تومان بهش پول بدن. 100,000 تومان اون موقع. بله. کل کسانی که رفتن و 100,000 تومان گرفتن 603 نفر بود. عجب. اختلافش با 758 نفری که من آمار در آوردم، اون تعداد آدم‌هایی که تو اعدام شدن بعد از بهمن تا اسفند همون سال که از جلو تیر خوردن. رسیدیم به بلافاصله رفراندوم سال 58. بلافاصله من اون موقع هم در دانشگاه تدریس میکردم، هم در مرکز آمار ایران بودم. در نتیجه 2 گروه از دانشجویان و کارمندان فرستاده بودم برای بررسی آماری. روز رفراندوم باور نکردنیه براتون. روزی که من ساعت 11 صبح اون روز 12 فروردین که از خونه آمدم بیرون، رادیو رو که باز کردم گفتن که تا به الان 20 میلیون نفر رأی دادن. تلفن کردم به این کسانی که با من کار میکردن، گفتن شما باید بیایید ببینید چه خبره. وقتی که ما رفتم تو این گروه ها برای بررسی، به گروه ها حوزه های برمیخوردم که یک آخوند به عنوان رئیس حوزه بود و این بیجک های 100 تایی رو میگرفتم دست مردم میدادم، گفتم بگو مرگ بر شاه. مسئله اصلی تر خدمتتون بگم، جمعیت ایران در اون روز 37 میلیون و 200 هزار نفر بود. هنوز الان صورتش پیش من هست. کل کسانی که بیشتر از 16 سال میتونستن رأی بدن 18 میلیون و 732 هزار نفر بود. خب چه آماری اعلام شد؟ آماری که اعلام شد این بود که گفتن که 30 میلیون رأی آمده بود. 30 میلیون رأی آمده بود. بعد تو وزارت کشور گفتن که اینطوری که نمیشه، 22 میلیون و 400 هزار نفر رأی دادن در قبال 18 میلیون. در ازای این 20 میلیون و 400 هزار نفر انقلاب را پذیرفتن. حالا شما به این توجه داشته باشید، 18 میلیون و 732 هزار نفری که کل جمعیت رای دهنده ایران بود، در بشاگردم زندگی میکرد، مخالف هم بود، در بیمارستان هم بود، در همه جای دنیا هم بود. از اینجا شد که مسئله من کاملا جدا شد. یعنی اونجا برای من دیگه قطع امید شد که هیچ چیز دیگه وجود نداره.